درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز تصمیم گرفتم به همراه دکتر نوذری گرامی با همدیگه تصمیم گرفتیم که راجع به مسئله انفجاری که در بندرعباس چند وقت پیش اتفاق افتاد و بعد رفتار مردم، در حقیقت خب مسئله مهم این انفجار این بود که هیچ وقت مشخص نشد که این مواد که میتونه منفجر بشه چرا توی یک بارانداز عمومی بود، چرا در بزرگترین بندر تجاری ایران، چرا اونجا این همه این چیزا رو جمع کردن و اصلا مال کی بود این مواد محترقه، این مواد قابل انفجار مال کی بود، به کجا تعلق داشت؟ چی تا حالا مشخص نشده. جمهوری اسلامی طبق معمول داره لاپوشونی میکنه و متاسفانه تعداد زیادی از هموطنانمون اونجا بیش از 100 نفر جونشون از دست دادن، 700-800 نفر زخمی شدن. تا به حال آمارهایی که اومده خیلی ناراحت کننده بود. اما در کنار این اتفاق تلخ یه اتفاق دیگه ای افتاد که خیلی واقعا دلگرم کننده بود و اون رفتار مردم بود. مردمی که اومدن، چه آتش نشانانی که واقعا جانفشانی کردن و چه مردمی که صف کشیدن خون بدن، عزاداری کردن جای مختلف، با اینکه هیچ اعلام عزای عمومی اینام نشد، ولی در جاهای مختلف ایران مردم همبستگی کردن. بحث عزاداری نیست، بحث بزرگداشت جانباختگان این حادثه است که توسط خود مردم اتفاق افتاد به صورت کاملا خودجوش، بدون اینکه حکومت هیچ تلاشی در این زمینه بکنه. خود مردم این کارو کردن و نشون دادن که واقعا ما چه مردم، چه ملت با فرهنگی داریم. و راجع به این خلاصه می‌خوایم با دکتر نوذری راجع به این موضوع صحبت کنیم. میریم پیش دکتر نوذری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی، درود بر بینندگان شما، به ویژه در ایران، به ویژه در بندرعباس که همونطور که خود شما فرمودید واقعا واکنش مردم مایه سربلندی هست، مایه سرافرازی ما هست. واقعا میشه به اون افتخار کرد. خوشحالم که در خدمت شما هستم. و همچنین دکتر جان سپاسگزار از اینکه وقتتون به ما دادین و راجع به این، چون شما به هوانوردی هم خیلی آشنایی دارین و خودتون خلبانی میکنین. خب دیدیم که این خلبانایی که اومدن آبپاشی کردن روی این به اصطلاح آتش سوزی، شما به من گفتین که خیلی کار سختی بوده، خیلی کار بزرگی بوده و واقعا بعد ازشون قدردانی بشه. راجع به اون صحبت کنیم برامون. چرا سخت بود این کار؟ ببینید، از اون زاویه هم باید به این مسئله نگاه کرد. بسیار مهم هست. اول کاری که خلبان‌های ایرانی انجام دادن، آتش نشان‌های ایرانی انجام دادن، اگر بی همتا نباشه کم نظیر هست، کم همتاست در دنیا. همین مدتی پیش در کالیفرنیا ما شاهد آتش سوزی بودیم، یک آتش سوزی بزرگ، و خود من از نزدیک در فرودگاه بودم، شاهد این بودم که خلبان‌ها پرواز نمی‌کردن در شب پرواز نمی‌کردن و خانه‌ها بود که می‌سوخت. اما اگر به بندرعباس شما سری بزنید، واقعا خود من زمانی که این پروازها رو دیدم حیرت کردم. اونها رو برای دوستان خلبان رو هم فرستادم در ایالات متحده آمریکا که واقعا همه یک صدا ستایش می‌کردن. واقعا این اتفاقی رو که افتاد و واقعا دوست داشتم از این زاویه به این مسئله نگاه کنیم. ما رو عادت ندن به ذکر مصیبت، ما رو عادت ندن به فریاد بدبختی زدن. و بارها در برنامه شما گفتم همیشه به نگونبختی های ما جایزه دادند، یا اغلب به بدبختی های ما جایزه دادند، یا اینکه ما رو به ابتذال واقعا عادت میدن. اما بیاین اون سر زاویه رو هم نگاه کنیم. یک اتفاقی افتاده در یک مقیاس بسیار بالا، اما در فاصله کوتاهی خلبان‌های ایران کاری میکنن که در دنیا بی‌نظیر هست و جان خودشون رو به خطر میاندازن و در این فاصله کوتاه این آتش بزرگ رو مهار میکنند. حالا به دنبال اون شما مردمی رو میبینید که در گیلانی هستن، اعلام میکنن که من اهل بندرعباس هستم، در صف ایستادن برای اهدای خون. مردمی رو میبینید که در شیراز هستند، اهل شیراز هستند، اونجا به دنیا آمدن، اما اعلام میکنن که من بندرعباسی هستم و در صف ایستادن برای اهدای خون. همین رو شما در
خوزستان میبینید، در سیستان میبینید، در کردستان میبینید. و بعد کامیوندارهای ما به صورت خودجوش، ببینید به چه زیبایی، واقعا در کمتر سرزمینی در دنیا یک همچین واکنش رو شما میبینید که چگونه این کامیون ها حرکت میکنند، همدلی میکنند، هم دردی میکنند با مردم بندر عباس و در این شرایط بسیار سخت اقتصادی ببینید چه دست و دلبازی هایی که مردم میکنند. بنابراین از زاویه‌های متفاوت میشه واقعا به بندر عباس نگاه کرد. آتش نشانهای ما، خلبانهای ما، مردم ما، دکترهای ما، پرستاران ما، بهیاران ما، آتش نشانهای ما، واقعا اینا همه نشون میده که نهادهای مدنی در ایران قدرتمند هستند، با وجود اینکه تحت یک حکومتی هستند که متعلق به قرون وسطاست، مال بالای 1000 سال پیش است، اما همین رو خود شما نگاه کنید در کجای دنیا نظیر اون رو میبینید. و بعد با وجود تمام این گرفتاری ها، هم از درون هم از بیرون، ببینید چه تخصصی دارند. و جالب هست همین چند هفته پیش دانشگاه تهران من رو دعوت کردم واسه یک سخنرانی. اونجا که نمیتونم برم، از راه دور بود. باور کنید وقتی ارتباط برقرار شد با خود دانشگاه تهران، بعد اونها ترتیبی داده بودن که همزمان دانشگاه قزوین، دانشگاه بندر عباس، دانشگاه‌های دیگه هم بتونن بیان روی خط. واقعا آدم کیف میکرد وقتی که به اونها گوش میکرد، چقدر که دانشمند بودن، چقدر که فرهیخته بودن و چقدر که خانوم‌ها برگزار میکردن. اغلب اونها بودن، زن و مرد. اصلا واقعا ستایش برانگیز است و به همین دلیل واقعا حیفم اومد که از این فرصت استفاده نکنم و به لطف شما یک ارتباطی ایجاد کنیم با هم میهنانمون در درون ایران و به اونها بگم که چقدر سپاس گزار اونها هستم و چقدر که الهام بخش من شدن و الهام بخش همه ما. واقعا غرورآفرین هست. یعنی بعد از 46 سال فرهنگ کشی، زن ستیزی و دشمنی با هر نوع هنر و رنگ و بوی فرهنگی، الان مردم اینطوری کنار هم اومدن ایستادن و نشون دادن که چقدر با فرهنگ هستن اتفاقا. و به نکته جالبی اشاره کردین راجع به نهادهای مدنی و حالا میتونیم بعداً بیشتر راجع به صحبت بکنیم. من می‌خواستم یه ویدیویی که خودتون فرستادین راجع به خلبانی که این فداکاری کرده بود اینو با هم دیگه ببینیم و بعدش با هم صحبت میکنیم راجبش، چون یک دو تا نکته داره که به نظرم جالبه. 20,000 لیتری، یعنی اولین بار در شب این کار رو انجام دادم، ولی چندین بار این کار رو انجام دادیم تو جنگل‌های زاکروس که آتش گرفته بود، هورالعظیم، جنگل‌های هورالعظیم. اونجا ما رفتیم فایر فایتینگ انجام دادیم. کسی که پرواز دید در شب یا دید در هوای ابری رو بهش اصولا بهش میگن پرواز کور. دوستان و همکارانم کنار من بودن، با همکاری اونا، با همکاری برج مراقبات به اپروچ بندر عباس، همکاری سازمان هواپیمایی کشوری، همه اینا همکاری دادن و از همه مهمتر پشتیبانی فرماندن بود، چون این واقعا یه مأموریتی بود که خیلی خیلی خطرناک بود. ولی به خاطر اینکه دیدیم جان مردم، جون هموطنانم، مال و ثروتشون در خطر بود، به این خاطر بیشترم به خاطر جونشون در خطر بود، من این تصمیم گرفتم و خطراتشم پذیرفتم. 2 راید در شب انجام دادم. من یه راید اولیه‌شو از همین تهران ما آبگیری کردیم، یعنی اونقدر که این هواپیما آخر موقعی به ما اعلام شد، ما مثل مردم عادی دیگه اینجوری متوجه از طریق رسانه‌ها مطلع شدیم. خبر رو متوجه شد که آتش سوزی به قول معروف در اسکله شهید رجایی رخ داده. طبق دست 20,000 لیتری، یعنی اولین بار در شب این کار. بله، مسئله اینه که دکتر جان اینا از طریق رسانه‌ها مطلع شدن، یعنی هیچ مرکزی وجود نداره که بیاد مثلا جلوتر زنگ بزنه بگه الان آتش سوزی شده اینجا بدوین بیاین. خودشون واقعا خودجوش عمل کردن و فداکاری کردن و همونطور که شما گفتین واقعا کار سختی بودید در شب. نه فقط شب، دودم هست و بعد با ارتفاع پایین بره. هواپیمای جت هست، هواپیمایی که سرعتش مثلا از 300-400 کیلومتر در ساعت کمتر نمیتونه بشه و خیلی سخته تصمیم گرفتن. شما بیشتر توضیح بدین که چقدر کار سختیه این کار. ببینید در شب اغلب IFR پرواز میکنن، یعنی Instrument Flight Rules. شما بیرون رو نگاه نمی کنید اغلب، مگر اینکه یک چراغی باشه، روشنایی باشه.
حالا اونجا که خبری نیست، تاریک هست، دود هم هست. اینه که واقعا حیرت آور هست که چگونه این کار رو انجام دادن با اون دقت بالا. بعد شما 40,000 لیتر رو در این هواپیما دارید. این هواپیما با اون هیکل سنگین آیل 76 هست، ساخت روسیه است فکر میکنم. این بلند شده از روی زمین و این رو باید خالی کنه در یک فاصله کوتاه. بنابراین وزن اون هواپیما به ناگاه کم میشه. بنابراین وزن زیادی داره، وزن کمی داره، تاریک هست، دود هست، ارتفاع پایین هست. بایستی به بیرون نگاهی کنید، بایستی که به اون اینسترومنت ها در درون هواپیما نگاه کنید، چون اینسترومنت فلایت رولز هست. بایستی که ارتباط داشته باشید با برج های مراقبت، با اون رادارهایی که هستن و این نشون میده واقعا هماهنگی هم وجود داشته. و اون چیزی که واقعا منو تحت تاثیر قرار داد در فرمایشات این آقای خلبان زمانی بود که به خاطر هموطنانم، هموطن، این واقعا بزرگی ایران. من بارها به شما گفتم که ایران نام همه سرزمین هایی است که گستره فرهنگی اونها، فرهنگی ایران بر بالای سر اون سرزمین هاست و این فرهنگ هست و این زبان هست و این هنر هست که واقعا این یک پارچگی این سرزمین رو حفظ کرده. یعنی زمانش که میرسه شما میبینید که چگونه خودش رو نشون میده و اینه که واقعا از هر زاویه که به این نگاه میکنید قابل ستایش هست. اینه که واقعا واسه من مهم هست. از هر زاویه که بهش نگاه میکنید آدمی جان خودش رو به خطر میاندازه به خاطر هموطنانش، اما همین آدم با این فن پرواز در شب در تاریکی برای خاموش کردن آتش هم آشنایی داره. این یک ترکیب فوق‌العاده است. اینه که من همیشه واقعا گفتم که راز پیروزی ما در توانمند کردن نهادهای مدنی ما هست. گرچه شما فکر بکنید که اینها نهادهای دولتی هستند، نیستند. مانند نهادهای دانشگاهی ما، دانشمندان ما، نهادهای هنری ما، هنرمندان ما. شما نگاه کنید، بارها گفتم در همین چند ماه پیش چه قوقای مردم به پا کردن در تیسفون، در پاسارگاد، عمر خیام، آرامگاه فردوسی، آرامگاه حافظ. اینه واقعا بزرگ این مردم، اینه واقعا این فرهنگ بزرگ که اینجا خودش رو نشون داد. حالا به زمین که نگاه میکنید، شما یک جای آتش گرفته، نمیدونید چه خبر هست، اما آتش نشان ها وارد میشن، اونها هم جان خودشون رو به خطر انداختن. و بعد مردمی که در صف ایستادند، نه در بندر عباس که در گیلان، در مازندران، در آذربایجان، در خراسان، در کردستان، در سیستان. اینه که واقعا چقدر خوشحال هستم که واقعا این فرصت رو داریم که به هم میهنانمون بگیم که چقدر فوق‌العاده هستند، چقدر فوق‌العاده هستند و کاری که کردن به راستی کم نظیر هست و شاید هم بی همتا. حداقل خود من زمانی که این آتش سوزی بزرگ در کالیفرنیا رخ داد شاهد یک همچین شجاعتی و یک همچین دانشی واقعا نبودم که در بندر عباس شاهدون بودیم. بله، و در ضمن این هم اشاره کنم که بانوی قهرمانمون خانم مادر کیان پیرفلک، بله، ماه منیر فامیلیشون، بله ایشون هم ماه مولایی، ایشون هم خون دادن و بسیاری از افراد دیگه در خوزستان و در شهرهای مختلف ایران اومدن این کار رو انجام دادن. واقعا افتخار برانگیز هست. میگم بعد از این همه فرهنگ کشی، این همه تحقیر این مردم، انقدر که واقعا مردم رو جمهوری اسلامی تحقیر کرد، به کمک حتی میتونم بگم رسانه‌های خارجی سعی کردن به مردم بگن شما هیچی نیستین، هیچ کاری از دستتون بر نمیاد، یه مش آدم مفلوک فقیر هستین. ولی میبینین که الان چجوری میتونن مردم پشت هم دیگه وایسن و واقعا کارهای عجیب غریبی انجام بدن که همه دنیا انگوش بده هم بمونه. سپاسگزارم ازتون. و مثلا همین خلبانی که اومد این کار رو انجام داد، خب اگه یه مملکت آزاد داشته باشیم، یعنی وقتی مملکت آزاد داشته باشیم، ایشون میتونه رهبری کنه تیم اطفای حریق شبانه رو. الان من مطمئنم که رئیس ایشون یه فرمانده نادان سپاهی است که باید از اون دستور بگیره و وقتی که خودش، یعنی همچین آدمی وقتی ما تو ایران داریم، خب میتونه خودش فرماندهی کنه اون تیمی که قراره بری همچین کارهایی انجام بده و مطمئنا فرماندهی
خوبی خواهد داشت و موفقیت آمیز خواهد بود کارش. و همینطور در زمینه‌های مختلف. دانشگاه تهران رو مثال زدیم، ما چقدر الان استاد در سطح بالا داریم در هر رشته‌ای. خب همینا قراره کشور رو اداره کنن. نهاد مدنی یعنی همین کسانی که توانایی اولا با همدیگه یک حالت ارگانیزیشنی دارن، به خاطر کاری که انجام میدن همدیگه رو میشناسن، ارگانایزن، میتونن کار گروهی با هم انجام بدن، بلدن چجوری سمینار تشکیل بدن، چجوری گروه تشکیل بدن، گروه تخصصی، گروه کاری. و به هر حال خواستم فقط به مردممون بگم که همین شما هستین که کشور رو اداره خواهین کرد و به پشتوانه همین نیروها، به پشتوانه همین نیروهای خوبی که داریم، هم از نظر علمی هم از نظر عملی، و اینقدر این ارق ملی، ارق ایرانی بودن که کمک میکنه ما، یعنی باعث میشه که همه پشت هم در بیاییم. و این کاری که واقعا عزاداری که تو شهرهای مختلف ایران شد، میگم عزاداری نباید بهش بگیم، باید بگیم بزرگداشت. بزرگداشت اون هموطنانی که جونشون از دست دادن توی بندرعباس. متاسفانه بندرعباس در ضمن بهتون میگم این اسکله بسیار بسیار مهمیه. شاید بزرگتر، شاید حدود 50% یا بیشتر واردات و صادرات ایران از طریق همین اسکله انجام میشه. مهمترین اسکله تجاری ایران است. و این که اینجا همچین حادثه اتفاق افتاده، خب ضربه میزنه به اقتصاد ایران، به تجارت چه داخلی چه خارجی. و باید واقعا، یعنی الان خواست مردمه که مشخص بشه که این مواد اونجا چی کار میکرده، مال کی بوده، چرا مثلا درست ازش نگهداری نشده، چه اتفاقی افتاد. واقعا به هر حال امیدوارم که مردم بیشتر به خودشون اعتماد بکنن و بدونن که خودشون هستن که سرنوشت کشورشون میتونن تعیین بکنن. اگه شما سخنی دارین گوش میکنیم. میخواستم بگم که ببینید همیشه توی سر ما زدن که ما واقعا هیچی نیستیم. حالا میبینید که نه، ما هستیم. همیشه گفتن این مردم متمدن نیستن، یا لیاقت نداشتن، یا لیاقتشون همین بوده، یا امام زمانی بیاد و ما رو نجات بده، یا فلانی بیاد و ما رو نجات بده. نه، این خود ما هستیم که خودمون رو نجات میدیم. و بندرعباس این رو ثابت کرد که ما این توانایی رو داریم و هر کاری هم که بکنید نمیتونید یک پارچگی ایران رو از بین ببرید. هر چقدر هم که تلاش کنید که بر سر کوروش بزنید، بر سر فردوسی بزنید، بر سر حافظ بزنید، عمر خیام بزنید، شما کوچکتر از اون هستید که بتونید خدشه به اونها وارد کنید. هیچ وقت کوروش و پاسارگاد و شاهنامه و عمر خیام و حافظ اینقدر برای مردم ایران عزیز و آشنا نبودند و اینقدر شما واقعا عشق به ایران رو در طول تاریخ نمیدیدید. و یک دلیل داره، مردم سرانجام با میهن خودشون آشنا شدند. ما با میهن خودمون آشنا نبودیم. ما با پول سرزمینمون پست میدادیم که ما پول داریم، ما میتونیم با این پول بریم اینجا و اونجا، ما میتونیم پول خرج کنیم. ولی الان متوجه شدیم که نه، گنج بزرگ ما گنجینه انسانی ماست. نمونهش رو دیدید، کامیونداران ایران، مردم کوچه و بازار، خلبان‌های ایران، گنجینه تاریخی ایران، نمونهش رو در نوروز دیدیم، و گنجینه‌های طبیعی ایران و موقعیت ایران. و دشمنان ایران به ارزش سرزمین ما پی بردند و امروز مردم ما به ارزش سرزمین خودشون پی بردند. و میخوام در پایان این رو بگم که هیچ کسی دلش واسه ما نسوخته، هیچ کسی عاشق چشم و ابروی ما نیست. همه خواهان یک ایران ذلیل هستند. همه به بدبختی های ما در این فستیوال های فیلم واقعا جایزه میدن. اما نه، واقعا موقع فرا رسیده که ما پیروزی های خودمون رو جشن بگیریم و پیروزی بزرگ ایران دم دست ماست، در دسترس ماست. و واقعا برای من اون چی که شاهدش بودم به دنبال فاجعه بزرگ بندرعباس، واقعا برای من این مسئله بود که به راستی هیچگاه پیروزی اینقدر به ما نزدیک نبوده و چقدر که مردم ایران بزرگ هستند، چقدر که مردم ایران فوق‌العاده هستند. واقعا این رو از صمیم قلبم میگم، مردم ایران ثابت کردن که فوق‌العاده هستند. ممنون هستم ازتون که این فرصت رو در اختیار من قرار دادید که از این طریق یک ارتباطی با
هم‌میهنان خودمون برقرار کنیم. ممنون هستم. سپاسگزارم از اینکه وقت گرانبهاتون در اختیار ما گذاشتیم و ما همیشه استفاده میکنیم از صحبت‌های شما و سپاسگزار تا برنامه بعد. بدرود. بدرود.